بسم الله و صلاة و سلام علی رسول الله صلی الله علیه و علی آله و اصحابه و من والاه. دوستان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در بهترین روزهای سال قرار داریم. این هم باشد روزهای دهه مبارک ذوالحجه، روزهایی که حاجی های ما و شما در سرزمین مقدس رکنهای حج را در آنجا اجرا کرده ایستادند و دعا کنیم که الله حق سبحانه و تعالی حج آنها را حج مبرور و مقبول بگرداند و الله حق سبحانه و تعالی هر آنهایی که به زیارت حج نرفتند، الله حق سبحانه و تعالی را دعا کنیم که الله آنها را به زیارت خانه خودش الله مشرف گرداند و لبیک اللهم لبیک گفتن الله حق سبحانه و تعالی هر یکی ما و شما را مشرف گرداند. و در این دهه مبارکه یک روز بهترین است که روز عرفه است و روز عرفه چی فضیلت ها دارد و ما و شما باید در روز عرفه چی کارها را باید انجام دهیم و آیا روز عرفه دعای خاصی دارد. این را در این روز در این برنامه صحبت میکنیم. تا آخر برنامه همراه ما باشید. انشاءالله یک حدیث صحیح که در آن دعای روز عرفه بهترین دعا ذکر شده است برایتان بیان میکنیم و کدام روز است امسال روز عرفه کدام روز است انشاءالله آن هم بیان میکنیم. خب بیایید اولا بدانیم که روز عرفه چی فضیلتی دارد. دوستان عزیز، الله حق سبحانه و تعالی از بین ماه ها یک ماه را انتخاب کرده است که بهترین ماه است. این ماه و شما میدانیم بهترین ماه رمضان است و همچنین از بین پیامبران نیز الله حق سبحانه و تعالی 5 پیامبر اولوالعزم را انتخاب کرده است و از بین آنها نیز پیامبر صلی الله علیه و سلم را بهترین بشریت قرار داده است و همچنین از بین شبها الله حق سبحانه و تعالی شب قدر را بهترین شب قرار داده است و همچنین از بین روزها الله حق سبحانه و تعالی بهترین روز را روز عرفه قرار داده است. بنابراین پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک خود فرمودند افضل الایام یوم عرفه، چنانه که روایت شده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن افضل ترین و بهترین روز اگر یک سال ما و شما 365 روز باشد، از همه بهترین روز این چی است؟ روز عرفه است. یعنی روز عرفه یک روز پیش از عید قربان روز عرفه است. بهترین روز عرفه بوده است، چنانه که در حدیث صحیح آمده است. حتی پیامبر صلی الله علیه و سلم در دیگر حدیث مبارک خود می‌فرمایند که الله حق سبحانه و تعالی روز عرفه تمام ملائکه ها را جمع میکند و به ملائکه میگوید ببینید بنده های من از تمام روی زمین جمع شده در عرفات جمع شده اند. چنانکه که در حدیث آمده است پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه ان الله یباهی باهل عرفه ملائکته فیقول یا ملائکتی انظروا الی عبادی قد اتونی شعثا غبرا. الله میگوید تمام اهل آسمان را جمع میکند، ملائکه ها را میگوید ببینید بنده های من از تمام روی زمین جمع شدند، غبار آلود با احرام، یعنی سر و لباس ندارند، تنها در تن چی دارند؟ احرام دارند، در عرفات جمع شدند. در حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و آله میگویند که الله میگوید که ماذا یریدون هؤلاء، آنها چی میخواهند؟ هر آن چیزی که میخواهند برایشان من میدهم. و دعای بنده روز عرفه دعاش چی است؟ مستجاب است ان شاء الله. و همچنین یکی از فضیلت های روز عرفه، چنانه که در صحیح بخاری و صحیح مسلم روایت شده است، روزی است که دین ما و شما مکمل شده است. از عمر رضی الله عنه روایت شده است که یکی از یهود نزد عمر رضی الله عنه می آید و می گوید که شما در قرآن یک آیت دارید که اگر همون آیت برای ما نازل می شد ما همون روز را عید قرار می دادیم. عمر رضی الله عنه می گویند من میدونم که تو کدام آیت را گفته ایستاده ای و در کجا نازل شد، کی نازل شد به پیامبر صلی الله علیه و سلم میدونم. این آیت
روز عرفه نازل شد. همون آیت کدام است؟ آیت سوره مائده آیت 3 است که الله حق سبحانه و تعالی میفرماید الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. الله میفرماید در همین آیت مائده، میگوید امروز من دینم را برای شما مکمل گردانیدم. دین اسلام به آخر رسید و مکمل برای ما و شما رسیده آمد. و رضیت لکم الاسلام دینا، و دین اسلام را من برای شما یک دین قرار دادم که من از شما قبول میکنم. دیگر دین ها را من از شما نمیپذیرم، قبول نمیکنم. و عمر رضی الله عنه گفتند که این روز برای ما بهترین و افضلترین و بزرگترین روز است. من میدونم که در روز عرفه این آیت نازل شده بود. همچنین یکی از فضیلت های روز عرفه، اگر انسان در آن روز روزه بگیرد، الله سبحانه و تعالی 2 ساله گناه بنده را مغفرت میکند. چنانه که در حدیث آمده است، پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند صیام عرفه احتسب علی الله ان یکفر السنه التي قبله و السنه التي بعده. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند روز عرفه، کسی که روز عرفه را روزه میگیرد، البته این برای غیر حاجی هایی که در حج هستند آنها روزه نمیگیرند. این روزه گرفتن روز عرفه بغیر از حاجی ها، آنهایی که در حج قرار ندارند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند روز عرفه 1 سال پیشینه و 1 سال بعدینه اش را مغفرت میکند ان شاء الله. و همچنین یکی از فضیلت های بزرگ این روز، الله سبحانه و تعالی گناه های بنده اش را مغفرت میکند و یک روزی هست که الله سبحانه و تعالی بنده های زیادش را از آتش جهنم آزاد میگرداند. از عایشه رضی الله عنها روایت شده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند ما من یوم اکثر من ان یعتق الله فیه عبدا من النار من یوم عرفه. پیامبر صلی الله علیه و سلم در این حدیث مبارک میفرمایند الله سبحانه و تعالی در روز عرفه همین قدر بنده هایش را از آتش جهنم آزاد میکند که در دیگر روزها چنین نیست. یعنی از همه بیشتر الله سبحانه و تعالی در همین روز عرفه مبارک الله سبحانه و تعالی بنده هایش را از آتش جهنم آزاد میکند. خب روز عرفه کی است دوستان عزیز؟ روز عرفه با سال شماری میلادی انشاءالله روز شنبه آمده ایستاده 15 ایون 2024 انشاءالله 9 ذوالحجه است، روز عرفه است. حاجی ها انشاءالله به عرفات می روند و وقوف عرفات میکنند و ما و شما باشیم در این روز انشاءالله شبش بر وقتر خواب میکنیم و سحر میخیزیم انشاءالله و سحری خوری میکنیم و روزه میگیریم. چنانه که در حدیث گذشته بیان کردیم، روز عرفه فضیلتی بزرگ دارد. 1 سال گذشته و 1 سال آینده گناه های صغیره را انشاءالله الله مغفرت می نماید و انشاءالله این روز را با ذکر و با تکبیر و با دعا سپری میکنیم. و چنانه که وعده دادیم، دعایی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در این روز در حدیث آمده است، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده اند افضل الدعاء دعاء یوم عرفه، یا در روایت دیگر خیر الدعاء دعاء یوم عرفه، بهترین دعا دعای روز عرفه است گفتند. و در حدیث دیگر خیر، کلمه خیر را پیامبر صلی الله علیه و سلم ذکر کردند، گفتند که پیامبر صلی الله علیه و سلم افضل ترین و بهترین دعای چی است؟ روز عرفه است. و افضل ما قلت انا و النبیون من قبل، و بهترین دعایی که من کردم و همچنین تمام پیامبرانی که از من پیش گذشته بودند. تصور میکنید این دعا یا این ذکر، چنانه که بعضی از اهل علم گفتند این هم دعا است هم ذکر است، انشاءالله بهترین ذکر و بهترین دعایی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در روز عرفه کرده بودند و همچنین تمام پیامبران گذشته کرده اند کدام است؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شیء قدیر.
این ذکر و این دعای بهترین را پیامبر صلی الله علیه وسلم و تمام پیامبران کردند. بنابراین دوستان عزیز، در این روز عرفه مبارک کوشش کنیم روزه بگیریم و همچنین بسیار دعا کنیم و ذکر کنیم و همچنین در این روز مبارک ما و شما بسیار تکبیر بگوییم. تکبیرات روزهای تشریق میگویند. از روز عرفه شروع می شود ان شاء الله و در لفظهایش با یک چند لفظها ذکر شده است. یکی از لفظهایش الله اکبر الله اکبر الله اکبر و کبیرا و در لفظ دیگر آمده است که الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. با یک چند لفظها ذکر شده است. این تکبیرات را ما بیشتر و بیشتر ذکر کنیم، تلفظ کنیم و در آخر صحبت هر یک شما را با قدوم ایام عید قربان مبارکباد میگویم. الله سبحانه و تعالی طاعت و عبادت های ما و شما را به درگاه بی‌نیاز خود قبول و مقبول بگرداند و الله سبحانه و تعالی را دعا کنیم که حاجی ها حج آنها را حج مبرور و مقبول بگرداند. الله سبحانه و تعالی تا نوار آینده الله نگهبانتان باشد.